یک پدیده خوب دیگری که باعث فرهمندی اهل ضیا و عموما تمام جامعه تاجیکستان گردیده است، این ابتکار سرور دولت در مورد بازنشر نمودن شاهنامه بزوال فردوسی و به تمام خانواده تاجیکستانیان رسانیدن آن است. نگفته نماند که طور مشاهده می نماییم سرور دولتمان در برابر آنه که در سمت سیاست و عموما پیشبرد تاجیکستان در تمام جبهه‌های اقتصادی سعی و تلاش می‌ورزند، در برابر این برای بلند گردیدن معرفت و مدنیت، خودشناسی این ملت اندیشه‌های بسیار هم بارز دارند و بسیار ابتکارات می نمایند که برای باز هم به قله‌های بلندتر معنویات رسیدن مردم، برای ارج گذاشتن به آثار نیاگان، به خاطر خودشناسی ملی، به خاطر باز هم بالا رفتن سطح مدنیت و معرفت و خودشناسی مردم تاجیک سعی می‌ورزند طور یک بازنشر نمودن کتاب شاهنامه گواه این گفته ها بوده می‌تواند.